گوش میکنم، بگو. حس میکنم هیچ راه نجاتی ندارم. هیچ کسی نیست که کمکم کنه. هیچکی نمیتونه ازم دورش کنه. خیلی داره برام دردسر درست میکنه. الو؟ بله، داشتم گوش میکردم. آقا اظهار، من از اون مرد خیلی متنفرم. تنفر؟ آخه چرا ازش متنفری؟ متنفر بودن از بقیه خوب نیست. تنفر باید دلیلی داشته باشه. دلایل زیادی دارم. اون توی زندگیم برام خیلی مشکل درست کرده. اون دلیل تمام مشکلاتیه که امروز تو زندگیم دارم. تنفر براش کلمه خیلی کوچیکیه. چی دارم بهتون میگم؟ الان نمیدونم در موردم چه فکری میکنید. اینطور نیست. بگو، من گوش میکنم. نه آقا اظهار، بعد از اینکه با شما حرف زدم حالم خیلی بهتره. به هر حال خیلی وقتتون رو گرفتم. دیگه قطع میکنم. هر طور که راحتی. فقط یه چیز کوچیک. هر وقت که ناراحت بودی یا اذیت شدی، میتونی به عنوان دوست مورد اعتمادت به من زنگ بزنی. من هیچ وقت ناامیدت نمی کنم. خیلی ازتون ممنونم. من دیگه قطع میکنم. خداحافظ. रूह में लगे हैं कांटे, आँख में अंधेरे, मेरे हाथ ही ना आए, ख्वाब थे जो मेरे, पास पास रह कर तन्हाई पूछती है दिल क्यों ये जो. آقا اظهار، من از اون مرد خیلی متنفرم. دلایل زیادی هم دارم. اون توی زندگیم خیلی دردسر درست کرده. اون دلیل تمام مشکلاتیه که امروز توی زندگیم دارم. تنفر براش کلمه کوچیکیه. رحیم، من جانانو برات راضی میکنم. داری جدی میگی؟ برای من خوشحالیت از هر چیزی مهمتره. اگه بتونی این کارو بکنی، بعد از جانان مهمترین آدم زندگیم میشی. میدونم که خیلی سخته، اما نمیتونم ببینم عذاب میکشی. من خوشحال نباشم مهم نیست، اما تو باید خوشحال باشی رحیم. این لطفتو هیچ وقت فراموش نمیکنم. امروز قراره با پا گذاشتن رو دلم و با شکستن رویاهام کاری رو بکنم که هیچ کس تا حالا نکرده. فقط به خاطر تو این کار رو انجام میدم. اما نباید بگی که من دوستت نداشته باشم رحیم. با اینکه با جانان ازدواج میکنی، اما من هنوزم با این وجود دوستت دارم رحیم. مطمئنی که قانعش میکنی؟ تلاشمو میکنم. تا وقتی هم که قانع نشده ادامه میدم. ممنونم فریده، خیلی ممنونم.